چه عجب جلو آینه وایسادی. فکر می‌کردم که این زن چه روزایی که نداشته، این چشما چه چیزایی که ندیدن، این گوشا چه چیزایی که نشنیدن. این زن همیشه سکوت کرده. و این موها که دست نوازشی روش کشیده نشده. ای بابا، خدا رو شکر بهتری، ولی این عذابو هنوز داری احساس میکنی. چطور احساس نکنم؟ با تمام قلب و روحم احساسش میکنم. پس عذاب دادن به خودتو تمومش کن. امروز حرفای خیلی عجیبی میزنی. به نظرت دوست داره؟ اگه داشت که با مونا عروسی نمی‌کرد. در مورد خضر حرف میزنم. نمیدونم. شاید داره. تو مطمئنی؟ کسی که عاشق شده باشه عاشقای دیگر رو میشناسه. پس بهت ابراز علاقه کرده. نشون داده. عشق همینه. وگرنه دوست دارم و هر کسی میگه. اون مرد غریبه است. نسبتی با هم نداره. باهاش نسبت پیدا کن. یادته؟ یه شعری و همیشه برام میخوندی. جز دستان تو چه کسی خواهد نوشت؟ سرنوشته این زن خسته غمگین را. من نمیتونم، حتی بهش فکرم نمی کنم. الان بهش فکر کن. हर रात में रो रो के अपनी आँखों सजाया. این مصیبتی که از کجا اومد؟ اگه شاهمیر به این بهانه دوباره باز را نزدیک بشه، این همون چیزیه که ازش میترسیدم و خواب خوشو ازم گرفته بود. ولی سعد بزرگترین برگ برندمه. من مادر بچه شاهمیرم، ولی آسرا اون هیچی نداره. اما تو این دنیا همه چیز ممکنه. اگه به گفته آسرا شاهمیر بچه‌مو ازم بگیره و منو طلاق بده چی؟ بعدش چی کار کنم؟ من یادمه شاهمیر چقدر دیوونه آسرا بود. میگن مردا عشق اولشون رو فراموش نمی کنن. اگه دوباره عشقش به آسرا شعله ور بشه، من چطوری میتونم جلوشو بگیرم؟ نه آسرا، حالا که این اتفاق افتاده، من با وجود سرزنش همه شاهمیر رو به دست آوردم. دیگه نمیذارم که ازم بگیریش. این دفعه من باید برندشم، به خاطر خودم و به خاطر پسرم.
خدایا، هر مشکلی که داشتم از تو کمک خواستم. هر ناراحتی که داشتم از تو گله و شکایت کردم. ولی دیگه به اندازه کافی آزمایش شدم که الان توی دلم صبر عجیبی دارم. چه روزایی که واسه برگشتن شاهمیر اشک ریختم و التماست کردم، ولی وقتی دیروز بهم گفت که منو ول نمیکنه و به خاطرم هر کاری میکنه، نمیدونم چرا اصلاً برام مهم نبود. ولی از یه چیزی خیلی ناراحتم. شاهمیر که میخواست ازدواج کنه چرا منو فریب داد؟ چرا با دوستم بهم خیانت کرد؟ خدایا بهم صبر بده، بهم نیرو بده، کمکم کن که قوی باشم. خدایا یه راهی بهم نشون بده که آخرش آرامش و خوشبختی باشه. اگه از اینجا رفتم توی یه جای قشنگ، توی دل طبیعت خونه میگیرم. یه جایی که پر از آرامش باشه و صدای پرنده ها رو بشنوم. هرچی که میخواد بشه، ولی آزرا رو راضی میکنم که با من بیاد. از بالا اومدی؟ آزرا بهت تیکه انداخت و راحت شد؟ من میدونستم که میگه طلاق آبجی آبده تاوان ظلمیه که در حقش کردیم. از دست این زن من که تمام شب نخوابیدم از فکر این که آبجی آبده حالش خوب نیست. دلم شور میزد. آزرا چی گفت؟ گفت حالا که آبجی آبده طلاق گرفته فهمیدین درد خونه خراب شدن چیه؟ در صورتی که شاهمیر هیچ کاری باش نکرده و نمیکنه. فقط آزرا به مظلوم بودن عادت کرده. تو خودتو ناراحت نکن. اون درست میگه. ما باید کنارش میموندیم. اگه درکش میکردیم این بلاها سرمون نمیومد. تقصیر ماه.